دوباره چی شده؟ دوباره چه اتفاقی افتاده که ترامپ جهت فرمون رو تغییر داده؟ تو لایو قبلی بهتون گفتم آقای ترامپ میگه یه توافقیه که امضا شده و تموم شده. اصلا ایشون میگه توافق امضا شد، تموم شد. این آخر هفته هم قرار امضا کنن، چیزی که ایشون میگه. ناگهان در حالی که داشتند ارتش امریکا حمله میکرد به جمهوری اسلامی، این حملات رو متوقف کردن. و تو لایو قبلی به شما گفتم اون موقع لحظه همون ثانیه براتون پاسخی ندارم که چرا این اتفاق میفته، ولی یه اتفاقی پشتش هست. توی لایو قبلی گفتم یک داستانی است که به نظر من میلنگه و قضیه هنوز مشخص نیست. از لایو قبلی تا حالا برام خیلی مشخص تر شده. داستان از چه قراره؟ داستان از این قراره که فردا در آمریکا روزیه که شرکت اسپیس اکس IPO میشه، یعنی سهامش فروخته میشه در بازارهای سهام دنیا، مخصوصا در وال استریت. و این شرکت الان اوالیویشنش تقریبا نزدیک 1.7 تریلیون دلاره. از زمانی که آقای ترامپ اعلام کرده که با ایران به توافق رسیده و امضا شده، تموم شد جنگ با ایران، ایشون گفت تموم شد. از زمانی که ایشون این حرفو زده، مارکت 1.2 تریلیون دلار رفته روش. یعنی یه بامپ اینجوری شما الان میبینی توی مارکت به وجود اومده. دوست صمیمیش ایلان ماسک قرار فردا شرکتش رو IPO کنه. ایلان ماسک 250 میلیون دلار به کمپین ترامپ کمک کرد برای که ایشون رئیس جمهور بشه برای همچین روزی. و الان در حالی که دونالد ترامپ جنگ با جمهوری اسلامی میکنه، در حالی که مانند یک کوسه سفید به جمهوری اسلامی و همه حمله میکنه، چیزی که ما نباید انتظار داشته باشیم اینه که یک کوسه سفید ناگهان تغییر ماهیت بده و تبدیل به یک انسان بشه. این کوسه سفید الان تعداد اونایی که واقعا متحدش هستن اندک هست و این حرکتی که آقای ترامپ انجام داده به من میگه که جمهوری اسلامی اصلا اهمیتی نداره. اگر تو جمهوری اسلامی شما الان اونجا گوش کنید، همشون دارن تکذیب میکنن و اصلا نمیدونن این داستان از کجا آمده، هم دیگه دارن متهم میکنن و چون خب حالیشون نیست که اوضاع چجوریه، متوجه نیستن که چه اتفاقی داره میفته، سیگنال های اشتباه میدن و سیگنال های اشتباه دریافت میکنن. و الان در طول 24 ساعت تا 48 ساعت آینده خواهید دید که IPO اسپیس اکس فروخته خواهد شد. آقای ماسک بعد از اینکه به ترامپ کمک کرد ضرر بسیار بزرگی خورد، سهام تسلا به شدت پایین اومد. تو آمریکا خیلی ها شروع کردن حمله کردن به ماشین‌های تسلا و کلا حمله کردن به یه سری از دیلرشیپاش و همون موقع دونالد ترامپ بهش قول داد، گفت یه کاری میکنه که بیشتر دراره و الان همون موقع فرا رسیده. در طول 48 ساعت آینده این سهام فروخته خواهد شد. من متخصص فروش سهام نیستم. چیزایی که من در توی سوشال میدیا در این مدت در مورد اسپیس اکس IPO خوندم، همه حاکی از اینه که این یک سهامیه که شما اگر بعضیا میگن $1000 الان بخری، 5 سال دیگه میشه $100,000. چیزی که متخصصینش میگن تو سوشال میدیا. میگم منم متخصص سهام نیستم. و تمام سرمایه نقدی بازار رو داره میمکه. یعنی اگر شما بازار کریپتو رو نگاه کنی، کریپتو داره قیمت ها سقوط میکنه. چرا؟ چون ملت دارن کریپتو میفروشن که سهام اسپیس اکس بخرن. فردا کریپتو اینجوری سقوط کرده پایین، همه دارن کریپتو میفروشن به خاطر اسپیس اکس. وقتی که همه دارن کریپتو میفروشن اسپیس اکس بخرن، چرا ترامپ بهش کمک نکنه در این وضعیت؟ و ناگهان آقای ترامپ تصمیم گرفته که به ارتش آمریکا دستور بده که بقیه حملات رو متوقف کنند. این ابدی نیست. این 48 ساعت بیشتر طول نخواهد کشید. بعد از اینکه سهام اسپیس اکس فروخته شد، بازار اون بامپش رو گرفت، همه رفتن سرمایه نقدیشون رو گذاشتن و مبلغ بسیار زیادی در اسپیس اکس IPO رفت. بعد از اونجا ایشون میتونه دوباره حملاتش شروع کنه، دوباره بازار یه نوزدایوی میکنه دیگه. اون موقع مهم نیست. سهام ایلان ماسک فروخته شده اون موقع.
دیگه داستان به پایان رسیده و ایلان ماسک بخش عمده ای از اون پولی که باید در می آورده رو در آورده و این وسط ما و شما هستیم که فعلا منتظریم ببینیم مرحله بعدی چی میشه. در مورد سهام و آی پی او اسپیس اکس صحبت خیلی زیاده در روی سوشال میدیا. بعضی هستن که ادعا میکنن که وال استریت قوانین رو به شدت تغییر داده به نفع اسپیس اکس. مثلا برای سرمایه گذاری های اولیه همیشه تو وال استریت میگن که یک در واقع کفی وجود داشت، کفی که حداقل مثلا 200 تا 250 هزار دلار شما سرمایه اولیه میذاشتی تا بتونی اصلا اون آی پی او ها رو بخری. کسایی که اولین برگه های سهام رو میخرن 250 هزار دلار باید میذاشتن. میگن الان برای اسپیس اکس آوردنش بین 2500 تا 5000 دلار. 2500 تا 5000 دلار هر اوریج جوی به قول آمریکایی ها میتونه بره. 2500 تا 5000 دلار خیلی ها دارن در آمریکا که بخوان خرید کنن و خیلی ها این کار خواهند کرد در طول 24 ساعت و 48 ساعت آینده. و آقای ماسک تمام اون سرمایه گذاری رو برای اسپیس اکس، اون اوالیویشنی که داره، بر اساس قوانینی طراحی کرده که همش دست خودش بوده. شرکت خودشه، حقم داشته این کارو بکنه. از تکنولوژیش هم از صفر تا صدش خودش ساخته. اگه اتوبیوگرافیشو خونده باشید متوجه میشید که ایشون اصلا مهندسی موشک رفته خونده. بعد از یه مدتی به خاطری که میخواسته اسپیس اکس رو وقتی راه انداخته بوده، اول رفته بوده سراغ روسا، فکر موشکش رو از اونا بخره. روسا مستش میکنن، این سوار هواپیماش میکنن، برش میگردن، میخندن بهش، میگن یه بچه سیلیکون ولی امپریالیست آمریکایی الان به فکر اینه که بره ماه رو و مریخ رو کالونایز کنه. از اونجا چون بهش توهین میشه، از همون ثانیه میره شروع میکنه مهندسی موشک و فیزیک رو تغییر داده. در مورد اینکه بخواد این راکتاش قوانین فیزیک رو واقعا کش داده آقای ماسک، برای اینکه بخواد یه سری از موشکاش مثل فالکون رو بخواد قرار بده روی مدار زمین، یا برسه الان بره دور ماه رو بزنه و برگرده. بنابراین تکنولوژیاش مال خودشه. دمشق هم تونسته این شرکت رو از صفر تا صدش خودش بزنه و الان هم موقعشه، الان موقع پرایمشه. اسپیس اکس توانایی اینو داره که از طریق استارلینک همین الان هم به ایرانیا کمک میکنه. الان میره پولدارتر میشه، بیشتر هم میتونه کمک کنه. در نهایت هم این کسایی مثل ایلان ماسک و اینان که میان ایران رو نجات میدن، به خاطر اینکه برای منافعشون ایران آزاد، مردم آزاد ایران، اقتصاد آزاد در ایران به نفع منافع اینا خواهد بود. این داستان به این خاطر اتفاق نمیفته که از خوبی قلب فقط باشه، اونم یک بخشیشه، ولی منافع افرادی مثل ایلان ماسک، منافع افرادی مثل جنسن هوانگ، منافع افرادی مثل لری فینک، اینا منافعشون، منافع کمپانیایی که در دنیا الان بخش عمده ای از مدیریت مالی رو در دست دارند، 70-80% اقتصاد دنیا دست 3-4 تا کمپانی مادر اون بالا و اینا مدیریتش میکنن و منافعشون این رو میگه که یک ایران آزاد و باز و به سمت غرب، با غرب همراه و همسو، نه همیشه یک متحدی که همه جا با حضور داشته باشه. اما واقعا زندگی ایرانی ها خیلی غربی تره تا کشورهای دوروبرشون. ایران کشوریه که از لحاظ فرهنگ، سیستم زندگی، سیستم آموزشی، حتی سیستم میلیتریش خیلی غربی تره تا کشورهای دور و برش و بنابراین حتی الان من میتونم بگم از خیلی کشورهای اروپایی هم غربی تره. از لندن که غربی تره، تهران واقعا از لندن غربی تره. من اینو بلند میگم الان در این لایف. با این وضعیت که تهران و پاریس داره، واقعا جای اسفه. جدا آدم تاسف میخوره برای وضعیتی که برای لندن و پاریس اتفاق افتاده. ولی ایران آزاد، ایرانی که وصله به جهان باز، ایرانی که میلیاردها بلکه تریلیون ها دلار سرمایه رو میشه توش گذاشت، جایی که اصلا سرمایه گذاری توش انجام نشده. خیلی از این شرکت ها برای اینکه بخوان منابعی که ایران داره رو جایگزین کنن، منابعی که مال کشورهایی که ریسکشون بالاتره، خیلی مثل روسیه که حالا تیکه پاره خواهد شد روسیه هم به زودی،
و دولت ترامپ هم داره هر کاری میکنه که یه کار پوتین رو نگه داره، حداقل که پوتین اگه بره بعد پوتین میخواد اونجا چی بشه. ولی ایران آزاد و ایران باز به نفع لری فینکج، به نفع جنسن هوانگ، به نفع ایلان ماسک، خودشون هم میدونن، واسه همین هم رفتن دنبال داستانش. پولدارتر بشن بهتر میشه، برن بیشتر کمک کنن به ایران، رو ایران بیشتر سرمایه گذاری کنن، برای ایران بیشتر اهمیت و توجه بذارن. وقتی میره راجع به این در میاره که هرمز اصلش برمیگرده به اهورامزدا، هورمزد. خب شما اسپیس اکس رو داری، تسلا رو داری، نورالینک رو داری، 60 تا پروژه اون وسط اون لا داری، بعد رفتی در آوردی که هرمز یه ریشه ای داره که برمیگرده به اهورامزدا. خب چقدر وقت داری تو آدم؟ بعد تو چه داستانی بودی که الان اینو در آوردی؟ هم وقتی آقای ایلان ماسک میاد 1.5 سال پیش ادعا میکنه که کتاب آنابایسیس رو خونده، اثر زنوفون، که یه کتابیه که در واقع در مورد جنگجوی یونانیه، برمیگره به دوره اشکانی ساسانی، مال اون موقع است. توی این همه کارهایی که ایلان ماسک میکنه چرا باید بره بشینه آنابایسیس بخونه، اثر زنوفون؟ برای اینکه حواسش رو ایرانه، توجهش رو ایرانه. چرا نباید بره مثلا راجع به تاریخ کشور دیگه الان بخونه، راجبش بخواد حرف بزنه، که میخونم ولی راجبش حرف نمیزنه. این سیگنال ها همه به من میگه که این اتفاقاتی که داره میفته به هم ربط داره. و استارلینک، سپیس اکس، ایلان ماسک، تکنولوژی های آینده، ای آی، بخش جنسن هوانگ، اون بخشی که انویدیا میاد تو کار، بخشی که تراشه هایی که ای آی رو میخوان، اینا الان همه ای آی مال انویدیاست، همه به دنبال تراشه انویدیان، همه هر چی پول دارن. آمازون چند وقت پیش 17,000 تا کارمندش رو اخراج کرد. چرا؟ نه به خاطر که میخوان بیشتر پول درارن، به خاطر که میخواستن تراشه های انویدیا بخرن واسه کلاودشون و ای آیشون. حساب کردن دیدن چه چیزی از همه کمتر ضرر داره واسه شون، دیدن 17,500 نفر اخراج کنن ضررش از همه کمتره. یعنی انسان الان به یه جایی رسیده که کاملا ایرلونت داره میشه، اصلا هیچ اهمیتی نداره که شما چند نفر دیگه آدم دارید. واقعا توی بخشی قرار داریم توی دنیا که استفاده از ای آی، روباتیک، اینا الان داره تبدیل به یک ضرورت میشه. همه اینا توش ایران آزاد یه جای گنده میتونه داشته باشه. کاری بود که شاه میخواست بکنه، ایران رو بکنه سنگاپور، ایران رو بکنه ژاپن، ایران رو بکنه کره جنوبی. هنوز شدنیه. اینو میتونه پسرش انجام بده، میتونه شاهزاده انجام بده، کسی باشه که تمام این کمپانی‌ها رو برمی‌داره میاره. و باز این یه بخش دیگه ایه که برمیگردونه منو به لایو دیشب که داشتیم صحبت میکردیم راجع به که چرا شاهزاده. و به خاطر همین، به خاطر این داستانا، اگه شما هم یه کسی هستی که فکر میکنی آدمی هستی که سیاسی ایلان ماسک رو میشناسی، میتونی بری باش لینک بزنی، دمت گرم، بیا برو بکن. چون ایشون میتونه، خیلی های دیگه نمیتونن. این لینک ها از طریق خانوادگی از قبل وجود داشته. ایشون 47 سال هم اینجا شاهزاده بوده، همه میشناسنش، در دنیا شناخته شده است. دلیل اینم که ایران آزاد آینده، ایران فردا، به شاهزاده نیاز داره و مردم ایران هم خودشون اینو میدونن و راجبش صحبت کردند، همین قابلیت هاشه که بتونه یه لینک های اینجوری بزنه به افرادی که مثل ایلان ماسک یا خانواده های دیگه، کمپانی های بزرگ که قراره با ایران معامله کنن. چون اینجوری نیست که شما فقط پول داشته باشی بهت راه بدن، اینا پول دارن. بعضی وقتا در ایران من واقعا وقتی میشنوم بعضی از این تحلیل هایی که میگن الان پول بهشون میدن، اینا هم قبول، پول دارن، اینا انقدر پول دارن خودشون پول چاپ میکنن. پول یه بخشیشه، داستانهای دیگه هم وجود داره. شما باید بتونی یه سری توانایی ها رو داشته باشی. فقط پول نیست، پول الان خیلی ها دارن، چینی هم پول دارن، عربا هم پول دارن، خیلی های دیگه، روسا هم پول دارن، روسا هم کم پول ندارن. ولی الان در این وضعیتی که وجود داره، روسا، عربا، چینیا بهشون آمریکایی‌ها نمیتونن اعتماد کنن به دلایل واضح، در صورتی که به مردم ایران میتونن اعتماد کنن. یعنی شما اگه یه آمریکایی باشی یه دفعه سفر کنید به ایران، کاملا خودت متوجه میشی که مردم چقدر پرو امریکنن، اصلا علاقه دارن به آمریکایی‌ها
میخوان حرف بزنن باشون، میخوان باشون ارتباط برقرار کنن، میخوان راجبشون بدونن. و آمریکایی هم عاشق اینن که بشینن داستان تعریف کنن و با آدمای دیگه ارتباط بگیرن و خیلی معاشرتی هن. بهترین موقعیت الان این داستانی که داره اتفاق میفته. نگران جنگ نباشید، خیلی قصه نخورید. نیاد بهش بگید میگم ترامپ، من اصلا به دنبال این نیستم که الان بخوام بگم چجوری راجبش احساس میکنید. خیلی سخته، خیلی سخته که الان در وضعیتی که هستن اینجا تو ایران الان بخوام به این فکر کنن که سهام اسپیس اکس حالا فروخته شد پس 2 روز وایسادن. ولی واقعیت دنیاست. یعنی گربه محض رضای خدا موش نمیگیره. واقعا شما اگر میخوای که یه گربه بیاد و موش بگیره، گربه رو باید بیاری، باید واسش جا بگیری، غذا بهش بدی، نازش بکنی تا حالا اونم یه جایی پاشه بره برای شما یه موشی بگیره. و این منطق جهانه، منطق جهانه. انتخاب کردیم دونالد ترامپ رو بره توی کاخ سفید برای اینکه یک کوسه سفیده. یک کوسه سفید تبدیل به انسان نمیشه. در ضمن یک کوسه سفید و مردم آمریکا انتخاب کردن به خاطر اینکه بره به جنگ شغالا و کفتارا و ببرا و خرسا و تمام این موجودات دیگه که الان تو دنیا هستند. برای اینکه این میتونه بره از اونا بکنه و هر جا میره یه تیکه گنده میکنه. واقعا وایت شارکه، شبیه فیلم جاز میمونه. ترامپ واقعا ترسناکه و شبیه آدمای عادی نیست، شبیه ما نیست در نهایت. و اینا از قبل هم میدونستیم. و مانی تاکس، پول، پول و رای، پول و رای، این دوتا چیزیه که الان در دنیا اهمیت داره. در آمریکا اهمیت داره، دنیا اهمیت نداره. در بیشتر دنیا هم پول فقط اهمیت داره. در دنیا یه چیز دیگه ای هست و در آمریکا یه چیز دیگه ای هست. و الان فردا سهام آی پی او اسپیس اکس که تموم بشه، من به شما قول میدم ترامپ برمیگرده به همون داستان قبلی. یعنی خیلی میخوام بگم خیلی نگران این نباشید، اینم میگذره. این یه 2 روزه، این 2 روز هم بزنید تو این داستان. آی پی او اسپیس اکس فروخته شه. من در طول این چند ساعت خودم کلی هرس خوردم سر این قضیه، بهش فکر کردم. فکر میکنم هیچ چاره ای که وجود نداره، همینه. ولی حداقل درکش کنیم و بتونیم فعلا تحملش بکنیم. 1-2 روزه به پایان میرسه، آخر هفته. هیچ توافقی وجود نداره، هیچ ترسی نداشته باشید از اینکه میخواد چی بشه. هیچ اتفاق بدی نخواهد افتاد. به هیچ توافقی نرسیدن، به هیچ توافقی هم نخواهند رسید. و الان این مدت زیادیه که ما اینو میدونیم که این بازی رو آقای ترامپ داره ادامه میده برای دلایل مختلف. جمهوری اسلامی، این اتفاقا به من این داستان میگه که جمهوری اسلامی اصلا در هیچ کجا از معادلات ترامپ نیست. اگه ترامپ جنگشو به خاطر ایلان ماسک رها میکنه که اون سهامشو بفروشه، بامپ بگیره توی استاک مارکت، الان 1.7 تریلیون دلار قرار سهام بفروشه در 2 روز. من نمیدونم پول از کجا میخواد جمع شه. 1.7 تریلیون یعنی 1700 میلیارد در عرض 2 روز میخواد جمع کنه. اگه اینقدر تو محاسبش این قضیه تأثیر گذاره، نشان دهنده که جمهوری اسلامی به هیچ جاش حساب نمیکنه. اهمیت نداره، هر جا دلش خواست فیتله رو میکشه پایین، هر جا خواست میکشه بالا، هر جا خواست میزنه تو سرشون، نخواست میاد بیرون. یه روز میگه مذاکره کردیم، توافق کردیم، امضا کردن. اونجا تو تهران میگن کی، کو، کجا، اونا هم شاکی همینجوری میدونن دنبال همه چیز و نمیدونن داستان چیه. داستانی که دارن بازی میخورن. این داستان اصلیه. داستان اینه که مهلتشون به پایان رسیده. این داستان اصلیه. داستان اینه که جمهوری اسلامی باید بره. این داستان اصلیه. و این قضیه این دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. جمهوری اسلامی رفتنیه. ترامپ تصمیمشو گرفته. این خیلی وقت پیش تصمیمشو گرفته بود. بازیشون میده، همه دنیا رو بازی میده. کارش هم اینه، یه بخشی از زندگیشه. شاید بزرگترین کاراکتر زندگیش اینه که این شومن بسیار بزرگه. این شویی که الان توی کاخ سفید گذاشت و دروغایی که ایشون امروز گفت توافق کردیم و مجتبی هم امضا کرده گفت، این دروغایی که ایشون با اون صورت، شما برید ویدیوشو دوباره نگاه کنید، با اون چهره جدی، تمام مطبوعات اونجا بودن. شما فکر میکنید مطبوعات احمقن؟ بعضیاشون هستن. ولی
همشون تحصیل کردن، درس خوندن، حالا educated فولن، نمیتونن مچشو بگیرن به خاطر که اینجوری پوکر وایز اینقدر شومنه. هم با همچی چهره جدی میاد میگه توافق کردیم، امضا شد، میان اروپا. اصلا یه داستانی تعریف کرد که من اون لحظه دیدم گفتم این داره چی میگه، دوباره داره چه اتفاقی میافته. ولی خب چند ساعتی بیشتر طول نکشید، کاشف به عمل اومد که الان باعث شده که کمک کنه به دوست عزیزش ایلان ماسک برای اینکه بخواد سهامش بفروشه در طول 48 ساعت آینده باز خواهد گشت. دوباره داستانا به پایان نخواهد رسید، باز خواهد گشت. امروز در آمریکا هم جام جهانی شروع شد. باید منتظر باشیم ببینیم که تیم ملی جمهوری اسلامی آیا اصلا میرسه به خاک آمریکا که بخواد بازیاشو برگزار کنه. تو تیهوانا فعلا تیمشون رفته و برای محافظت ازشون تعداد زیادی نیروهای مسلح گذاشته بود مکزیک، به خاطر اینکه کارتل مکزیک تهدید کرده بود تیم ملی جمهوری اسلامی رو. و شما وقتی به این فکر میکنید چرا کارتل مواد مخدر مکزیک تهدید کنه جمهوری اسلامی رو و تیمشون؟ و خب وقتی میبینید تیم جمهوری اسلامی دست سپاه پاسدارانه، سپاه پاسداران کارتل مکزیکی، این دوتا رو میذاری کنار هم دیگه، اون وقت یه چیزایی دستگیرتون میشه. به خاطر اینکه حتما یه جایی بوده که سپاه پاسداران یه چیزی از اینا پیچونده که اینا اینقدر شاکیان، چون اونا هم دزد حرفه‌ای ان دیگه. بهترین فیچر جمهوری اسلامی و سپاه دزد بودنشونه. بزرگترین فیچرشون، بهترین نگیم، بزرگترین فیچرشون دزد بودنشونه. و اینکه کارتل مکزیکی اینجوری تهدیدشون کرده و ارتش مکزیک اومده بود با اسلحه و اینا وایساده بود اونجا در تیهوانا، این خودش نشان دهنده یه سری استکاکا که شاید هم ترامپ به همین دلیل گفته برید مکزیک. بعید نیست باور کن. یعنی الان که دارم بهش فکر میکنم، وضعیتی که الان اونجا وجود داره، اینا یه چیزایی میدونن از جمهوری اسلامی که میخوان در وضعیت افتضاح قرارشون بدن که اینا خودشون دومشون رو بزنن رو کولشون برن. در بدترین شرایط قرارشون میدن، هر چقدر میتونن تحقیرشون میکنن، هر جور میتونن، هر کاری میتونن. یعنی گیر دارن این دفعه دولت ترامپ بهشون همین جوری گیر میده. و خب باید دید اصلا میگم تیم جمهوری اسلامی میرسه به اینکه بخواد مسابقات جام جهانی رو برگزار کنه در آمریکا، اصلا میذارن وارد بشه، به اونجا خواهد رسید یا خیلی اتفاق دیگه ای واسه شون خواهد افتاد اون وسط. یه سری پرسش‌های عزیزانم بخونیم. 1826 نفر تو لایو. من سپاسگزارم از همتون برای اینکه تو این لایو بودید. در مورد تریتا پارسی میگن عزیزم بگو. ویدیوشو دیدید، اگر رو اکس هستید میدونید چندین و چند بار من سعی کردم ازش تریتا پارسی سوال بپرسم. تریتا پارسی دلیل اینکه هیچ وقت جواب منو نداده بهید در هیچ کدوم از این مصاحبه ها اینه که اون موقع من برای اون سازمانی که کار میکردم و همین الانم توی لیست جمهوری اسلامی هستم، توی لیست جمهوری اسلامی به عنوان ضد انقلاب، توی لیست جمهوری اسلامی برای مصادره اموال. و به دلیل این واسه همین تریتا پارسی اگر با من صحبت بکنه اون وقت باید بره به سپاه پاسخ بده که چرا با همچین فردی حرف زده، جوابش داره. واسه همین اگه ببینید ویدیوهاشون که روی اکس هست، پارسال چند بار تعقیبش کردم، میرفت توی هتل ملنیوم روبروی سازمان ملل و اونجا با مقامات جمهوری اسلامی دیدار میکرد، هم تیم پزشکیان هم تیم رئیسی. و مدت زیادیه که تریتا پارسی در واشنگتن و نیویورک فعالیت داره. من وقتی که اومدم در آمریکا 2007، چون قبلش در ایران فعالیت مطبوعاتی میکردم، بارها مثلا رفته بودم وزارت خارجه جمهوری اسلامی، کنفرانس های مطبوعاتیشون با خبرنگارای خارجی، و اونجا توی وزارت خارجه جمهوری اسلامی همه بلند بلند راجع به نیویورک حرف میزدن. اینا که من دارم بهتون میگم دوره احمدی نژاد است، مثلا دوره 2000، مثلا دوره آخرای خاتمی و اوایل احمدی نژاد. از 2003 دیگه اسمشون مطرح بود در وزارت خارجه جمهوری اسلامی، تا 2005 و 6 دیگه کاملا میشناختنشون همه و راجبشون خود مقامات جمهوری اسلامی حرف میزدن، دیپلمات‌های جمهوری اسلامی یا هر کسی که اونجا کار میکرد و نیویورک رو میشناختن. وقتی ما آمدیم دی سی بعد اینا رو دیدیم، اینا یک دکوپوز دیگه ای داشتن، دنبال این بودن که اوباما اومده بود، می‌خواستن اینا اوباما بیاد با جمهوری اسلامی توافق کنه و یک سری از گروه‌های آکادمیک و افرادی که در این شهر نفوذ بسیار زیادی بودن همه پشت نیویورک بودن اون موقع.
همه از کمدین گرفته تا بازیگر تا خواننده تا گروه های سیاسی اندیشکده. یعنی اینجا من عکسایی بعضی وقتا میدیدم در شهر واشنگتن دی سی که چکای $50,000 امضا میکردن میدادن بهش تو مهمونیا. چکای $50,000، چکای $100,000 بهش میدادن. خیلی از افرادی که اون موقع به دنبال JCPA بودن، بخش بزرگی عمده ای از دموکرات ها، بخش بزرگ و عمده ای از آکادمی ها در این شهر و اندیشکده های مختلف همه بودن. هر چقدر ما میرفتیم میگفتیم بابا اینا با جمهوری اسلامی و اینا، اون موقع میگفتن او شما طرفدار جنگی، او پس شما جنگ میخواید. و این داستان همیشه هم ادامه پیدا کرد. ما هم تازه اومده بودیم امریکا، با اینکه من توی صدای آمریکا اون موقع کار میکردم، ولی بخشم دیگه شده بود تکنولوژی، اینا خیلی توی اون جریان سیاسی مدتی نبودم. در جدا شد از این داستان و اینا رفتن JCPOA انجام دادن. در تمام مدت اینجا تو واشنگتن واسه شون بهبه و چهچه و هورا و اینا. و دونالد ترامپ اومد. بعد دونالد ترامپ اومد و اینا رو همه رو سکه یه پول کرد و تریتام از نایاک اومد بیرون. تو نایاک تا اونجایی که یادمه اون موقع وقتی منتشر میکردن که درآمد هر کدومشون چقدر بود، اگر اشتباه نکنم نزدیک سالی $400,000 حقوقش بود و نفر دوم مثلا 140,000 تا بود، یعنی مثلا 1/3 هم کمتر بود. الان رفته مؤسسه کوینسی 1-2 میلیونی احتمالاً دارن بهش میدن تو هول و هوش. حالا نمیخوام راجع به این اسپکیولیت کنم که چقدر پول میگیره، به خاطر که بسیاری از اینا به صورت پرکه، پول مستقیم به شما نمیدن، ولی 1001 امتیاز و اینا رو استفاده میکنید. و کوینسی پول قطر پشتشه، پول مصر پشتشه. کوینسی بیشتر پول کشورهای عربی که خواهان تغییر در سیاست آمریکا در قبال خاورمیانه پشتشه و بعضی هم میگن پول جمهوری اسلامی پشتشه. الان دولت ترامپ تصمیم گرفته که گرین کارتش رو لغو کنه. بعد از 20 سال اینجا بوده، گرین کارت داشته، سیتیزن نشده. خودش نشانه مشخصیه که به چه کسی ایشون وفاداریش تعلق داره. به نظر من چون اینجا شما 5 سال گرین کارت داشته باشی راحت سیتیزن میشی و اگرم اجازه داره که کار کنه به عنوان لابیست، اجازه داره فعالیت کنه از لحاظ قانونی، یعنی مشکل قانونی تا حالا نداشته، بنابراین میتونسته بره سیتیزن بشه و نکرده. اصلا این خودش یه داستانه برای من. و گرین کارتش هم لغو کنند، یه بخش یک مشت محکم دیگه یه به لابی جمهوری اسلامی اینجا در این شهر که هنوز فعالن. متاسفانه میبینید آدماشون رو یکی یکی دارن دستگیر میکنن در شهرهای مختلف، مثل جمشید قمی. و الان با این وضعیتی که بین جمهوری اسلامی و کشورهای عربی اتفاق افتاده، اونا دارن بیشتر لو میدن، یکی یکی اینا رو دارن لو میدن، دارن میگن کیا پولا رو کجا قایم کردند. و جمهوری اسلامی همش همینه. اگه شما نگاه کنید مقایسه هم کنید در تاریخ با آلمان نازی، چون در واقع در یک کلاس فاشیستن، با اینکه نازی ها خب اصلا شبیه اینا نبودن، حداقل میتونستن 4 تا چیز واسه کشور خودشون بسازن. نمیخوام بگم بهتر یا بدتر، ولی یه مثلا خودرو بلد بودن بسازن نازی‌ها، یه هواپیما بلد بودن بسازن. اینا هیچی بلد نیستن، ولی همون سیستم‌های فاشیستی رو دارن. در نهایت مخالفاتشون اینو اونا بخوان اعدام کنن و بکشن و همه رو بکشن. وقت چجوری نازی‌ها متلاشی شدن؟ خیلی از این منابع طلاشون یه کاری کردن که اون حمله کردن، اون مناطق رو گرفتن که طلا داشتن. کلی اینا از مال و منال مردم دزدیده بودن، کلی از تابلوهای خیلی گرون قیمت رو دزدیده بودن، اینا رو ازشون گرفتن، ثروتشون ازشون گرفتن، هیچشون نموند، تموم شد. تبدیل شدن به مسکه عام و خاص. دیگه هم از 75 سال گذشته شما نمی‌بینید در هیچ جای دنیا به هیچ جایی رسیده باشن. نه جمهوری اسلامی هم سرنوشتش اینه. بالاخره یه سری آدم احمق و بیشور همیشه از تو این داستانا خواهند موند، ولی تبدیل میشن به مسکه عام و خاص. 1% 2% در نهایت در یک جاهایی اگه به 1-2% هم بخواد برسه، یه مش آدمای روانپریش میتونن دور هم جمع بشن، حالا در یک ستینگایی فقط در همون اتاق بمونن، بیشتر از اون خارج نشن. پرسش بعدی در خدمتتونم. 2136 نفر شدیم. صبح زود تهرانه، دم همتون گرم که این ساعت بچه‌هایی که از تهران هستید میاید. 6 صبح تهران میشه، 6 و نیم صبح تهرانه.
و الان موقعیه که همه میرن سر کار و فکر میکنم بهترین موقع است برای اینکه بخواد کپیتال تراپی بکنید. میپرسن که فکر میکنی کی به پایان برسه این داستان؟ به حضور شما هر شود بنده گوی بلورین که ندارم به شما بگم کی، ولی اگر کارهای بنده رو تعقیب میکنید من از روز اول میگم این داستان ادامه داره. آوراژ جنگ در دنیا از زمان جنگ جهانی دوم تا حالا اگر شما اوریج بگیری، معدل بگیری، جنگایی که به سرانجام رسیدن 3 سال طول کشیدن. آوراژ جنگ. من فکر نمی کنم 3 سال طول بکشه، من فکر کنم 2 سال ولی طول بکشه. فکر می کنم این داستان تو 2027 به پایان برسه. به پایان برسه. ولی فشارها ادامه داره، این بازی ها ادامه داره. هنوز ترامپ به اونجایی که میخواد نرسیده. واسه همین داستان ادامه خواهد داد. فعلا همینجور کجدار مریض فشار ولی ادامه میده. یه کاری نمیکنه که امیدها قطع شه، چون امید همه قطع شده بود تا همین پریروز. یعنی من با هر کی صحبت میکردم، خود منم ویدیومو دیده بودید، ویدیو قبل از اینکه آخرین باری که حمله کنه من شونه‌هام اینجوری افتاده بود و دیگه یه چیزایی اومدم گفتم دیگه اونجا واقعا منم دیگه مخم ترکیده بود. نذاش ماگا اجازه نداد که پرزیدنت ترامپ بخواد معامله کنه و به اونجایی هم بکشه که واسه آمریکا بد شه. ماگا ترامپ رو وادار کرد که بخواد واکنش نشون بده و همینجوری ادامه فعلا خواهد داد. ضرب آهنگ دست ترامپه. من بازم عرض میکنم فکر میکنم 2027 با پیاده کردن نیروی نظامی گسترده در ایران با حضور برخی از کشورهای همسایه جمهوری اسلامی. پرسش بعدی. بازم در خدمتتونم. سپاسگزارم. سپاسگزارم از همتون. مرسی. خیلی همه از رشت دمتون گرم. از ایران بچه‌ای که هستن الان زیادن. خوشحالم که در این ساعت تونستم این لایو رو براتون اجرا بکنم. فردا برمیگردم با اخبار بیشتر. خیلی نگران نباشید. آی پی او اسپیس ایکس رو تعقیب کنید. آی پی او اسپیس ایکس به پایان رسید. آقای ترامپ حمله خواهد کرد. فعلا الان به دوستش کمک کرد که مارکت بپره بره بالا با یه حرف دروغ کاملا. نه توافقی وجود داره، نه سندی امضا شده، نه سندی امضا میشه، نه اصلا ترامپ به دنبال توافق هست و نه هیچ ربطی به جمهوری اسلامی داره که کی این جنگ شروع میشه و کی پایان پیدا میکنه. ترامپ با جمهوری اسلامی روپایی میزنه. این داستان هم ادامه میده. رو مخ بعضیاست ولی پلناش برای من دیگه مشخصه. میام اینجا توی این برنامه تعریف میکنم واسهتون. دمتون گرم. فردا خواهم دید شما رو دوباره در این برنامه. تا لایوی دیگر. جاوید شاه، پاینده ایران، و بدرود.